سلام، امروز اومدیم با یه ویدیو دیگه از FC موبایل. هفته جدید ایونت لیگ انگلیس اومد. بریم بازیکناش رو هم با هم دیگه ببینیم. هفته سوم بچه محمد صلاح مگه امروز نمیاد؟ پس چطوری بعضی محمد صلاح رو دارن؟ توپکا بود؟ یادم نیست. خب اولین کارت وین رونی با 1000 تا شارت، پاتریک ویرا با 1250 تا شارت. ایشونو نمیدونم کی هستن. بابا این میشناسم اسمشو. خب محمد صلاح با 1250 تا شارت، گابریل با 1000 تا شارت و پول سکولز با 650 تا شارت، پتیت با 800 تا شارت. ایشون کیان؟ نمیدونم. گیوکراش با 1000 تا شارت، ولی ما میتونیم با 1000 تا شارت وقتی 115 بگیریم. چرا دیگه گیوکراش رو گذاشتن؟ گیوکراش حداقل 115 میکردن دیگه. بقیه هم که فلوریان ویرتس رو چرا انقدر کم گذاشتن اوورالش رو؟ کایل واکر و گواردیول اینا همه اوورالشون پایین تره. نباید اینطوری. ابراهیم و کناته اینم نمیدونم چرا اینطوریه. بریم یه بخش استور. اینا پکای اف سی پوینتیه که کاری بهشون نداریم و جایی که ما کار داریم اینجاست. البته یه دور بیاین ما بریم اینجا ببینیم چیزی جایزه چیزی نداریم. جوایز نه. آها اینجا داریم. نه جوایزی نداریم. بریم سراغ پک اوپنینگ. پک از نظر من اولی و چه پکی بزنیم؟ بچه ها نگاه کنی 12500 تا. ما یه دونه 5 تایی بزنیم عالی میشه بچه ها. من برم 12500 تا رو جور کنم بریم. بچه ها اینجا 5 کی جم، اینجا اینم برای فرداه 5 کی جم اینجا. نگاه کنیم ما میتونیم اینجا چقدر میده؟ نه اینجا 100 تا میده ولی اینجا 5 کی میده. ما بریم اینو تکمیل کنیم و اینجا هم یه پک هم که داریم تکمیل کنیم. خب اینجا اصلا یه دونه پیک بود، اونو دیگه نرفتم، اون دیگه خیلی وقت میبارد. اینجا اصلا یه دونه پیک بود. اگه بیاره بابا بیاد دیگه. پیک داره باز میکنید. پنکا جم میشه بدی. پنکا 5000 تا بدی عالی میشه. 5 کی بده فکر کنم به یه پیک سکایی هم میتونم بزنم. اگه حالا 500 تا هم بده 400 تا هم بده حله. فقط وایسین تا این پیک آها باز شد. چقدر؟ 2.5 جم. او میتونم 2 تا بردارم، یعنی میتونم 3000 تا از این بردارم. من میگم از اینا برداریم بهتره یا اینو برداریم. نه اینو میتونیم با 3 تا بازیکن میشه اینو جور کرد، ولی این 2 تا رو برداشتیم بچه. الماس با توکن لیگ انگلیس. توکن من بهش میگم توکن لیگ انگلیس دیگه بچه 14500، یعنی میتونستیم 112 اشکال نره. 2 3 4 5 میگن 5 تایی خیلی خوب میده. واقعا همینقدر XP، فقط همونقدر XP رفت. انگلیس کایل واکر CM تاتنهام. اوه 200 جان کندم اینا رو جور کنم. آخر اینو داد. خدای این حالگیریه.
خدا وکیلی این حالگیریه دیگه. دیگه خدایی آخه انصاف داشته باش دیگه. انصاف داشته باش. یعنی ببین الان چقدر شارژ جمع شد. 95 تا. ای بابا 95 تا به چه درد من میخوره. بریم از اینا باش درست کنیم. از این توکن اینو بدم، اینم بدیم. این دوتا 8 اینا که ببینیم چقدر میشه. با اینا شدن 12500 که این دوتا رو ندیم. از نظر من اینو اینم ندیم. 5 کی شد. ما 3 کی میخوایم. خب 3000 تا میخوایم به 2000 تا از اینا میخوایم دیگه. یه 500 هم ندیم 2000 تا. بریم یه پیک 5000 تایی هم بزنیم بچه. فقط به خاطر خودتون. چقدر شد 6 دقیقه 2 دقیقه دیگه باید ویدیو فقط بگیریم. یعنی نمیدونیم ببینیم که دقیقه طول میکشه. بریم یه پیک اینو گرفتم. ای بابا من اونو نگرفتم که. بذاریم بچه ها یه کاری کنیم. اصلا یه پیک 10 کایی میزنیم بچه ها. فقط به خاطر خودتون یه پیک 10 کایی. وگرنه پیک 10 کایی از نظر من به درد من نمیخوره. بیاین این 10 کی که نه 8 کی میخوایم. یه دونه اینو با بیاین 2 تا 110 ندیم. اینا رو بدیم فقط و فقط و فقط به خاطر خودمون. چرا اصلا اونجا بالا بچه ها دعا کنین از اون 10,000 تایی ها بده. بازم ویدیو هنوز پس ادامه داره. اگه از اون 10,000 تا بده. وای خدا بده 10,000 تا رو. 10,000 تا رو بده احتمالا این بازیکن 115 یا 113 اینا میگیریم. وای بگیریم چی میشه. ببین هر وقت رفتم تو پیکا بدون. وای آورد بالاخره. کی تا حالا وایستادم 2 3 همینطوری میزنیم. آها من بچه ها واقعا الان دستم رو پیکه داره ضبط میشه. آره الان دیگه دستم روی پیکه. اولی نداد. دومی 10,000 تا رو داد. یس 10,000 تا رو داد. یس 10,000 تا دادش. 10,000 تا رو یس وای یه کیو الان میخوایم. یه ببینیم حالا میاره فعلا. خب بچه آورد. اینجا تئو هرناندز پله کافو اینا هست. خب آورد. اولی که کی دفاع نمیدونم. این نمیخوام. حالا 110 تا 115 میده. یکی دیگه اینا بخوایم از اول بیاریم فریه دیگه. مجانی دیگه. هافپک میتونه چیز بدی هم باشه. بیاین حالا یکی دیگه بزنیم. نه بچه یکی دیگه نمیزنیم. 10 کی که برام اون میخوایم. اول یه چیز اگه اوورالی اول در بیاد عالیه. اوورال 113 تا 115 باشه بهتره. این همینطوری آنترید یکی بزنیم. شاید چیز خوبی در اومد. آنترید و پشتشون نگاه کنین بچه ها. پشتشون اینجا دیدین این کارت های خوب یه نوشته. مثلا کارت صلاح، هالند و گابریل، ساکا اینا رو نگاه کنین. ولی بیاین پایین تر مثلا کارت 110 111 اینطوری نیستن. اینو یکی دیگه میزنیم. یعنی ریست کردم. از اول آوردم. اولیه هافبک من
نیاز ندارم. نیاز دارم. نمیدونم 2 تا آفک خوب دارم. من الان چی نیاز دارم؟ الان من خدای خودم فقط 115 نیاز دارم. هیچ پستی. بابا انقدر هافبک نده. فقط داره هافبک میده. نمیدونم چرا. یه دونه رو حالا هافبک نده دیگه بچه ها گفتم. یه دونه رو حالا هافبک نده. ای بابا چه گیری افتادیم. بابا میزنیم حالا. میزنیم این هافبکرم. دیگه میزنیم. اوورال در بیا. بابا در نیومدی. خوبه آنترید خوبه یعنی. فکر کنم. بابا پشتش نوشته نره. این همه دادم. از اینا دادم. آخه هیچی به هیچی. فرض کنی بازیکن گلد بگیریم. همینطوری یه دونه 10,000 تایی بزنیم یه بازیکن گلد بگیریم. بابا آنترید نده. حالا بده آنترید بده. من چیکار کنم؟ حالا آنترید داد دیگه. از این ایونت. بابا از این ایونت 100% که آیکون نیست. پس به درد نمیخوره. شاید هم به درد بخور باشه ولی به درد نمیخوره. شاید هم به درد بخور باشه. نگاه کنین یکی ما از اینجا میزنیم 2 تا از این بر. یکی اینطوری ال میریم. بابا بیاری اینو. من وقت ویدیو زیاد نشه. خوب آورد. آنترید هر را من باید صبح. خب بچه ها ما یه دونه اینو برمیداریم. چه پستیه؟ ها دفاع در اومد. خوبه یعنی دفاع آنترید خوبه. چقدر دیگه داریم؟ 11 کی. میتونیم یکی دیگه بزنیم. 300 تاشو اینجا خرج کنیم. برای این من میگم اینو بزنیم. البته پایینیش بهتر فکر کنم باشه. ای بابا فندایی که 110 به چه درد من میخوره داداش. حداقل تریدم بود بازم نمیگرفتم. ترید مفت نمیارزه. فندایی که 110 مفت نمیارزه. الان بازیکن خیلی خوبی ها. این کارتش الان نمیارزه. خب نه دیگه فعلا فقط اولیه رو میزنیم. نگاه کنین بچه من احساسم بین 4 تا هم 6 تا اینو میزنم. حالا پایینیش فکر کنم بهتر بود. بابا دفاع نده فعلا. فعلا یه چند تا رو اولیه رو میزنیم. ببینیم اولیه اگه اوورال در بیاد حالا. اولیه اوورال ترید مهاجمه. نمیدونم. نه دفاع ترید. ای بابا این به درد من نمیخوره. بابا پشتش اون رنگی باید باشه. ای بابا فقط یه دونه میتونیم بزنیم. کلی خوشحال شدم یه دونه حالا ترید در نمیخواد. یه دونه فقط اول با اوورال من در میارم. تا اول اوورالش معلوم نشه من نمیرم. انقدر میرم تا اوورال. چون همون لحظه ای که قطع کردم اوورالش معلوم شد. بیاین یه دونه دیگه ما بزنیم. این 200 بعدش دیگه 111 تا. تو رو خدا آنتریده. بیا بزنیم دیگه. یا شانس یا خدایا یه 113 بده خدا. هی خدا ببینیمش. آخه ممرداشویلی به چه درد من میخوره. به چه درد من میخوره داداش. ممرداشویلی به چه درد من میخوره. یکی از بدترین پک اوپنینگ های کانال شد. یعنی تالا شد اصلا آخری یه پک اوپنینگمون. ممرداشویلی رو بذار. این دوتا رو بذار.
بابا یه 107 سال دیگه داشته باشم. الان یه لحظه باشیم بچه ها. خب بچه ها اینم خریدیم. بریم یه پک مثبت 111. یعنی اینجا اصلا به درد نمیخوره بچه ها. یعنی به هیچ عنوان اینجا اصلا به درد نمیخوره اکسچنجش. یا علی فکر کنم خیلی ایکس پی داد. گواردیوله. آره گواردیول 112 به چه دردم میخوره. بابا ول کن اصلا اینا کلا به درد من نمیخورن. خب بچه اگر از این ویدیو خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید و چنل ما رو سابسکرایب کنید و یه کامنت هم بزنید. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.